جلسه دهم از درس مبانی روانشناختی سیاست رو آغاز میکنیم. از اونجایی که این ترم قدری زودتر تموم میشه، من این جلسه رو جلسه آخری هستش که ضبط میکنیم. جلسه آینده یک جلسه برای رفع اشکال میذاریم، لذا بعضی از بحث هایی که ابتدای ترم قرار بود در موردش صحبت کنم رو نمیرسم صحبت کنم و ترجیح هم اینه که بحثی رو که دو جلسه قبلی شروع کرده بودم در مورد جناح راست و جناح چپ، اون رو روانشناسی جناح راست و جناح چپ اون رو تکمیلش کنم و بحث جدیدی رو آغاز نکنم. اگر ترم های آینده با بچه های دیگه این کلاس رو داشتم، میتونید دوستانی که الان دارن این کلاس، بچه های این کلاس میتونید ادامه مباحث رو اونجا فایل هاش رو ببینید و شاید مورد استفادهتون قرار بگیره. خب به طور خلاصه وارد مباحثی شدیم که روی کردی که برای تبیین رفتارهای سیاسی آدم ها اتخاذ میکرد رویکردهای درونگرایانه بود. این رویکردها رو انواع مختلفی داشت. امروز یه مقداری در مورد بعضی از اونهایی که صحبت نکردم بیشتر صحبت میکنم و بعد به ویژه در مورد همون مسئله جناح راست و جناح چپ، اینها رو میخوام ببینم که چجوری میشه این رویکرد درونگرایانه رو نسبت به اونها اعمال کرد. و در انتهای ساعت باز میگردم به رویکردهای برونگرایانه و میگم در چه مواردی اتخاذ رویکرد درونگرایانه اتخاذ موضع مناسبی است و در چه مواردی برعکس باید رویکردمون رویکرد برونگرایانه باشه. خب از طرفداران رویکردهای درونگرایانه عده‌ای هستند که معتقدند که بعضی از گرایش‌های سیاسی افراد رو میشه توسط ژن‌های اونها بررسی کرد. یعنی ممکنه که ما یک دسته ای از ژن‌ها داشته باشیم که فعال شدن همزمان اون دسته از ژن‌ها گرایش آدم‌ها رو به سمت جناح چپ یا راست مشخص کنه. خب این ایده خیلی از همین ابتدای کار مشخصه که خیلی پرحاشیه‌ای هستش، چون شما اگر مثلا فرض کنید همانند رنگ چشم یا همانند مثلا چسبیدگی لاله گوش ما یک ژن خاص رو داشته باشیم، در این صورت خب وقتی که لاله گوش یک نفر با فعال شدن یک ژنی به حالت چسبیده در میاد و برای بقیه افراد در نمیاد، و اون وقت شما میتونید بگید خب این دیگه نمیشه کاریش کرد، یعنی اینکه کاملا دترماین میکنه این ژن اگه فعال بشه این لاله گوش چسبیده است، فعالم نشه نه نیستش. خب یعنی که کاملا به صورت شانسی و بختی مربوط میشه گرایش های سیاسی ما. شانس و بختی که در بدو تولد هنگامی که ژن ها داشته تقسیم میشده و برای هر فردی چه ژنی بهش رسیده شانسشو داشته که متعلق به کدوم یکی از این جناها باشه. بنابراین پس میبینید که اگه بخوایم روی کرد و به ژن ها نسبت بدیم روی کرد پر سر و صدایی خواهد بود. یک ژن خاص پیدا نشده، اما یک تیمی از روانشناسان سیاسی به سرپرستی حاتمی این کار رو انجام دادن بر روی یک تیمی از ژن‌ها. وقتی بحث از تیم ژن‌هاست خب البته جریان فرق میکنه و شما همون طیفی که ما الان در جناح‌های سیاسی میبینیم رو بیشتر میتونید انتظار داشته باشید، به ویژه اینکه طیف ژن‌ها خیلی هم متأثر از شرایط محیطی، اینکه چقدر بیان بشه کدومشون و چقدر بیان نشه به شرایط محیطی بستگی داره. خب مثل اینکه فرض کنید مثلا ژن‌هایی که مربوط به قد انسان باشه، ژن‌هایی که مربوط به مثلا میزان شیردهی یک گاو شیری باشه، خب در اونجا مثلا میبینید شما یک طیفی از ژن‌ها رو بررسی میکنه، یک تیمی از جنها رو، و بعد حالا دیگه نگاه میکنه ببینه هر کدوم اینها چقدر کم و چقدر زیاد باشه، چجوری در چه ترکیبهایی میزان شیردهی گاو بیشتر میشه یا کمتر میشه. به نحو مشابه اینجا هم وقتی از تیم جنها صحبت میکنیم ما یک طیفی از
گرایش های سیاسی رو میتونیم داشته باشیم. این یک نوع از رویکردهای زیستی به سیاست هستش که در یک دهه اخیر طرفداران خیلی زیادی پیدا کرده و در غرب به ویژه در خود آمریکا، بیشترین جایی که این بحث ها مطرح میشه در خود آمریکا هستش، در اونجا طرفداران خیلی زیادی پیدا شده به خاطر اینکه میخوان ببینن که این دو قطبی هایی که در جامعه مشاهده میکنن چقدر علل درونی داره، چقدر علل بیرونی داره، از جمله میخوان ببینن چقدر علل ژنتیکی داره. خب پس آیا ژنی برای جناح راست یا جناح چپ داریم؟ پاسخ هم مثبت است هم منفی. پاسخ منفی است به این معنا که یک ژن خاص رو نداریم. اما تیم حاتمی مدعی هستش که درصدی دسته ای از ژن ها رو پیدا کردن که خب این دسته از ژن ها وقتی فعالیت یک دسته از اینها زیادتر میشه، اینها باعث میشه که طرف گرایش راست بیشتری داشته باشه و یا برعکس دسته دیگری که فعال میشه گرایش چپ داشته باشه. اما وقتی که تیمی داریم از تیم صحبت میکنیم، تیم ژنها بیاناتشون، بیان ژنهاشون، اینها خیلی متأثر از خب شرایط محیطی هم هست. بنابراین پس همینجا وقتی به صورت تیمی نگاه میکنیم، بحث جین دترمینیسم نیست، یعنی که دترماین نمیکند یا متعین نمیکند، به صورت موجبیتی نیست که اگر ژنی باشد لاجرم حتما یک گرایش سیاسی خاص شکل بگیرد. خب این یک نوع از رویکردهای دیسپوزیشنیستی یا درونگرایانه، فطریگرایانه هستش که ما ازش میتونیم صحبت کنیم. در این مورد اومدن و برای اینکه نشونم بدن که واقعا این حرفی که دارن میزنن، حالا قبل از اینکه اصلا ژن‌ها رو بخوان رصد کنن، یک دلیل خیلی قانع کننده دیگری هم بود در ادبیات که اون باعث میشد که این گرایش تقویت هم بشه. اونم این بود که وقتی اومدن بر روی دوقلوهای یکسان مطالعاتی رو انجام دادن، دوقلوهای یکسان یعنی که دوقلوهایی که به لحاظ ژنتیکی کاملا همسان هستند، اما دسته ای از اینها رو انتخاب کردن که یکی به همراه مادر در یک کشور مثلا زندگی کرده، یکی دیگه هم به دلیل با به همراه پدر مثلا در یک جای دیگه یا در یک ایالت دیگه، به هر حال دور از هم زندگی کردن این دوتا دوقلو، ساختار ژنتیکیشون ولی کاملا یکسانه. حالا اگر گرایش های سیاسی اینها بعدن به رغم تفاوتی که در گرایش سیاسی پدر و مادر هست، این دوتا گرایش سیاسیشون به هم نزدیک باشه، خب این نشون میده که ژنها یک نقشی در این فرایند داشتند. همبستگی که بین این دو دسته دیدن همبستگی بالایی بود، 0.66. خب یعنی 0.66 در روانشناسی یک همبستگی بسیار قوی در نظر گرفته میشه، در حالی که همبستگی میان دو قلوهای دو تخمی که مثل دو تا خواهر برادر معمولی به لحاظ ژنتیکی هستند، در مورد اینا همبستگی 0.44 بود. به ویژه در مورد اینا اومدن کدوما رو بررسی کردن؟ اونهایی که هر دو در یک خانواده زندگی کرده بودن. این بار اگر تفاوتی بود، پس تفاوت در ژن‌هاشون دیگه متفاوت بود، یکسانی محیطشون بود. در مثال اول یکسانی ژنتیکی بود، در حالت دوم یکسانی محیطی. جالب آن که در شرایطی که یکسانی محیطی بود، یعنی که دو قلوها ناهمسان بودند اما در یک محیط واحد همراه پدر و مادر زندگی کرده بودند، باز هم همبستگی قابل توجهی بین اینها دیده شد، اما همبستگی کمتر از حالت اول. این بار همبستگی 0.44 بود، یعنی اینکه پس شرایط محیطی هم همینجا میدونیم که همین داره به ما میگه بر روی گرایش سیاسی افراد تاثیرگذار هستش. و البته تاثیرش، این آزمایش تا اینجا به ما نشون میده که تاثیرش کمتر از اون ویژگی های درونی ژنتیکی این افراد هستش. خب مثال های دیگری از این، البته همیشه در بحث های به ویژه در حقوق این بحث مطرح بود که
آیا افرادی که مثلا ژنهای خاصی دارن، مثلا فرض کنید مردهایی که یک کروموزوم وای اضافه دارن، به لحاظ کروموزومی ایکس وای وای هستند نه ایکس وای، این افراد افرادی هستند که به لحاظ ظاهر خیلی قابل تشخیص با افراد معمولی نیستن. البته نه اینکه اصلا قابل تشخیص نباشن، مثلا ویژگی های خاص خودشونو دارن، لاغرتر هستند، معمولا در قد بلندتری دارن، یک همچین ویژگی هایی رو توشون میشه رصد کرد. و البته اینجوری نیست که هر کسی که لاغر باشه، قد بلندی داشته باشه، ایکس وای وای باشه، خب، و یا اینکه هر کسی ایکس وای وای باشه حتما این ویژگی ها رو داشته باشه. اما به طور متعارف اینطوری هست که کسانی که ایکس وای وای هستند یک دسته از ویژگی ها رو دارن، از جمله پرخاشگری هم در این افراد بیشتر هست. و بعد خب وقتی پرخاشگری بیشتر هست، سر و کله اینها بیشتر هم به زندان ها میفته. یعنی که شانس این که شما یک مردی رو در زندان ها انتخاب کنید و ایکس وای وای باشد بیش از آن است که اون فرد رو در کوچه و بازار انتخاب کنید و باز هم ایکس وای وای باشد. یعنی سر و کله اینها، سر و کار اینها بیشتر به قوه قضاییه و به زندان و این موارد میفته. اما بعدا خب این بحث در خود بین قضات هم مطرح بود، میگفتن خب حالا این که دست خودش نبوده، یک کروموزوم وای اضافه داشته، خب در این موارد ما چجوری باید در مورد این افراد قضاوت کنیم؟ این بحث هایی هستش که در حقوق هم مطرح بوده. و یعنی جدای این که این بحث ها الان در علوم سیاسی که دارم صحبتش رو میکنم مطرح هستش، همزمان در حقوق هم این بحث ها مطرح هستش و رویکردهای بیولوژیک به حقوق و علوم سیاسی امروزه یک جایگاه مهمی رو در این حیطه ها در غرب پیدا کرده. خب دیگر از رویکردهای دیسپوزیشنیستی یا طبیعت طبع‌گرایانه یا رویکردهای درونگرایانه، فطرتگرایانه، میشه به حالتهای اشاره کرد که این بار به جای ژنها میرن به سراغ هورمون‌های فرد و میگن که خب فرد به واسطه داشتن برخی از هورمون‌ها مستعد انجام برخی از کارها هستش. خب مثلا فرض کنید افرادی که تستوسترون بالاتری داشته باشند، این افراد یک ویژگی برتری طلبی درشون مشاهده میشه. مردهایی که معمولا این ویژگی رو دارن، ویژگی برتری طلبی درشون دیده میشه و در مباحث روز سیاست آمریکا این تستوسترون اتفاقا از اون هورمون هایی است که بسیار مورد دعوا بوده در طی همین چند سال اخیر، به ویژه مثلا قبل از انتخابات 2016 تا همین الان. جمهوری خواها همواره، یک دسته از جمهوری خواها پیدا شدن که دموکرات ها رو متهم می کردن به این که این افراد به دلیل آنکه هورمون تستوسترون خونشون قدری پایین تر هست، به این دلیل هستش که گرایش هایی دارن که فرض کنید به مثلا فرض کنید مخالفت با قانون اسلحه رو اینها چرا اینقدر باش مخالفت میکنن؟ به خاطر اینکه به نظر این افراد میمد که اینها به اندازه کافی مرد نیستند. خب این رو فکر نکنید به تشرب، یعنی کاملا پزشکانی هستند، اسمشون هم همش هستش، پزشکان بسیار محقق معروف، پژوهشگران معروفی هستند که به دولت، به دموکرات ها، به جمهوری خواه تمایل خاطر داشتن، به نفع اونها رأی، برای اونها رأی جمع میکردن. در این حال یک دونه از اینا که خیلی معروف تر شد این بود که میگفت آقا بیایید من شما رو درمانتون کنم، شما مشکل دارید، خب، و این مشکل کمبود تستوسترون، این یک تقریبا میشه گفت الان تقریبا یک فکته که در دنیای امروز میزان تستوسترون مردها قدری نسبت به گذشته کاهش پیدا کرده. این که میگم تقریبا یه فکته، به خاطر اینکه شواهدی به نفع این در کشورهای مختلف داشتیم. خب مثلا در کشورهای اسکاندیناوی یکی از این پژوهش ها انجام شده، یه پژوهش بلند بالای دراز آهنگی اونجا انجام شده و طی دایره بازه زمانی خیلی طولانی این رو تقریبا رصد کردن. در خود آمریکا این انجام شده. و بعد اما چرا گفتم تقریبا؟ چون شواهدی هم هستش که این یافته رو
نقضش میکنن، میگن نه این اینطوری نیست، یا اینکه به این شدتی که در این یافته ها نشون داده شده نیست. اما به هر حال این یافته ها رو جناح راست در آمریکا این رو مبنای کار خودشون قرار داده بود، مبنای یک شعار تبلیغاتی علیه دموکرات ها که میگفت آقا این کاهش تستوسترون در خون مردها باعث میشه که یک عوارضی داشته باشه، بیماری هایی رو براتون ایجاد میکنه، از جمله خب واقعا هم اینه که وقتی کاهش پیدا میکنه یک عوارضی در سطح فردی ممکنه ایجاد کنه، ممکنه که نه معمولا ایجاد میکنه، به ویژه حتی در زنها هم این مشکلاتی رو ایجاد میکنه، مثلا پوکی استخوان نمیدونم یک. و بعد میگفتن خب راه حلش چیه، باید تستوسترون درمانی بشه. اصلا در آمریکا در داروخانه ها تستش به صورت رایگان نه، تستش یعنی در همه داروخانه های آمریکا موجوده، میتونه طرف بره کیتش رو بخره بیاد خونه آزمایش کنه ببینه میزان تستوسترون خونش چقدر هست و نسبت به سنش و اینا آیا احتیاج به درمان داره که به پیش پزشک مراجعه کنه. خب و بعد میگفتن که علت این که اینها اصلا دموکرات ها نسبت مثلا به کشورهای مانند چین و اینها خیلی هم ضعف نشون میدن، یکی از علتاش هم اینه که اینا به طور میانگین احتمالا تستوسترونشون پایینه. البته من یافته ای رو ندیدم که نشون داده باشه که واقعا دموکرات ها تستوسترونشون پایین تره. یافته هایی که من دیدم تا حالا، یافته های علمیش اینه که به طور کل در کشورهایی که این آزمایش انجام شده طی چند دهه اخیر میزان تستوسترون در مردها قدری کاهش پیدا کرده. اونم باز آزمایش ها فقط در دو تا کشور دیدم، یکی در خود آمریکا و دیگری در یکی از کشورهای اسکاندیناوی، فکر میکنم دانمارک بود و میدونم که اونجا، ولی آزمایششون خیلی هم دقیق تر بود چون به مدت 20 یا 25 سال اینو رصد کرده بودن و دیده بودن طی زمان چقدر تغییرات توش داشتیم. خب حالا پس این یک نوع دیگه استفاده از تبیین های دیسپوزیشنیستی یا فطرتگرایان سرشگرایان است. چرا؟ چون داره به یک هورمونی در بدن فرد اشاره میکنه و از این داره بعدا پیامدهای برای رفتارهای سیاسی این آدم ها میگیره. میگه خب پس علت این که رفتارهاشون این شکلی است به این دلایل است. در مقابل مثلا تستوسترون هورمون اکسیتوسین هستش. اکسیتوسین هورمونی هستش که بخشندگی رو بیشتر میکنه. خب یعنی این که باعث میشه که فرد اگر مثلا اکسیتوسین قبل از یک آزمایش جالبی که هستش، آزمایش انواع مختلفی داره، ساده ترین مدلش اینه که فرد در یک مسابقه تلویزیونی مثلا برنده میشه، بهش لازم هم نیست اصلا برنده بشه، بهش میگن فرض کن که در یک مسابقه تلویزیونی $100 برنده شده ای، چقدر حاضری از این $100 رو به خیریه کمک کنی؟ یکی میگه مثلا $5، یکی میگه $10، $20، یکی میگه هیچی، یکی میگه $50. خب همینجوری ممکنه هر کسی یه عددی بگه. اومدن دیدن که یک همبستگی وجود داره بین میزان اکسیتوسین خون این افراد و میزان بخشندگی که دارن. یعنی هر چقدر بخشندگیشون بیشتره، اکسیتوسین خون فرد هر چقدر بالاتر باشه، این فرد بخشنده تر عمل میکنه. در نقطه مقابل خب میدونیم اکسیتوسین و تستوسترون تقریبا به طور نامتوازن عمل میکنن، یعنی این که وقتی تستوسترون خیلی میره بالا اکسیتوسین میاد پایین تر و برعکس. خب یعنی پس در این آزمایشی که گفتم میزان بخشندگی افراد با میزان تستوسترون بالاتری که جمهوری خواه مدعی هستن که خودشون واجد اون ویژگی هستن با اون همراه میشه و بنابراین خب کسی که میگه من تستوسترون بالاتری دارم برابر این مردهایی که در جمهوری خواه این حرف رو میزنن، نتیجه کارش از اونوریش همین میشه که خب باید بپذیرن که اکسیتوسین پایین تری دارن. و این خودش جالبه که میتونه باز یک پدیده دیگه رو تبیین کنه، اونم اینه که میبینید که مخالفت با مالیات در بین جمهوری خواه همیشه دیده میشه و در همین آخرین نطق ترامپ هم دیدید گفت من مالیات ها رو کم کردم. و جالبه که ما به نظر رو میرسه که خب مالیات کم کردن، باید ببینیم از چه کسی کم کرده. اگر مالیات رو از طبقه کارگر و کارمند و اینا کم میکرد، تا اینجای کار خیلی چیز خوبیه. جالب آن که معافیت مالیاتی رو به ابرپولدارها معمولا میده. خب یعنی اینا این به
همون کسایی که خیلی پولدارتر هستن میده، در حالی که دموکرات ها معمولا موافقن که نه، باید از این ابر پولدارها مالیات بیشتری گرفته بشه. البته باز هم با اون چیزی که ایدئال هست، اصلا چیزی که دموکرات ها میگن خیلی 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 متفاوت هستش با اون حالت های ایدئال. مثلا سندرز قدری تندتر میگفت که نه، باید مالیات های خیلی بیشتری ازشون گرفته بشه. اما به هر حال این خودش باز میتونه یعنی یک تبیین هورمونی هست برای برخی از گرایش های سیاسی این افراد. خب هر کدوم اینها درستی و نادرستیش رو باید واقعا، هنوز اینا همش در ابتدای کاره و از همین ابتدای این مباحث، شما که وارد این مباحث داره میشه قبل از اینکه این مباحث در کشور ما هم جا بیفته مطرح بشه، باید بدونید که همواره باید مراقب باشی از تبیین های یک بودی بپرهیزید. یعنی اینکه وقتی میخوان تمام ویژگی های رفتار پیچیده سیاسی رو به یک هورمون کسی تقلیل بده، در اینجا داره کار اشتباهی میکنه. اما به همون میزان هم نادیده گرفتن نقش این هورمون ها هم همونقدر اشتباه هستش که تقلیل دادن اشتباه هستش. خب بنابراین پس باید اینها رو در نظر گرفت. خب دیگر از ویژگی های تبیین گرایانه که ما، تبیین کننده رفتارهای سیاسی که ما میتونیم به عنوان تبیین های دیسپوزیشنیستی یا طبیعت گرایانه یا سرش گرایانه معرفی کنیم، جایی هستش که به جای ژن ها و هورمون ها میرن سراغ ساختارهای عصبی. خب ساختار عصبی رو میگن، مثلا فرض کنید این اولین بار خیلی جالب بود، در 2011 اومدن و دیدن که یکی از این روانشناسان سیاسی، البته فکر کنم این دفعه در بریتانیا در لندن، این آزمایش رو انجام داد در UCL، این کار رو انجام داد University College London، اونجا این آزمایش رو انجام داد یکی از این پژوهشگرا، به نظرش رسید که باید یک تفاوتهایی در ساختار مغزی بین جناح چپ و جناح راست هم وجود داشته باشه. خب برای این کار از دانشجویان خودش خواستش که بیان و این رو به آزمون بذارن. به دسته از دانشجوها گفت کدوماتون خودتون رو جناح راست معرفی میکنید و کدومها جناح چپ. خب این وسط یه عده زیادی هستن که نه خودشون رو چپ میدونن نه راست، اونایی که خودشون رو راست و چپ میدونستن انتخاب کرد، فکر کنم 70 نفر، باید اینا رو دقیقا نگاه کنم ولی یادم نیست، فکر کنم 70 تا از این دانشجوها که داوطلب شدن که گفتن ما حاضر هستیم FMRI بدیم، یعنی در درون دستگاه قرار بگیریم و از مغز ما عکس برداری بشه و ببینیم که چقدر از این تفاوت‌هایی که ما در گرایش‌های سیاسیمون داریم برمیگرده به تفاوت‌هایی که در ساختار مغز ما وجود داره. و به یک چیز بسیار جالب رسید، اونم اینه که متوجه شد افرادی که به خودشون رو گرایش سیاسیشون رو راست معرفی میکردن، آمیگدال یا بادامه بزرگتری داشتن نسبت به افرادی که دموکرات معرفی میکردن. فکر کنم آمیگدال طرف راستشون، الان باید اینو برای دقت کنم، باید چک کنم، ولی یکی از آمیگدال به هر حال، یکی یا چپ یا راست، یک کدومش بزرگتر بود، به احتمال زیاد راست، ولی باید چک کنم. حالا خب این بزرگ بودن آمیگدال چه چیزی رو میتونه، چه تبیین هایی رو میتونه برای فرد به همراه بیاره؟ من اینو الان برای شما یک توضیحاتی میدم، یه پژوهش دیگه ای رو برای شما معرفی میکنم و تو اون پژوهش بعدا میبینیم که این بزرگ بودن آمیگدال میتونسته چطوری اونجا نقش بازی کنه. در آزمایشی میاد و به افرادی که در آزمایش حاضرن شرکت کنن، بر روی مونیتور یک دسته از تصاویر رو نشون میده، تصاویر چهره آدم ها رو نشون میده که این تصاویر خیلی فوکوس گرفته نشدن. مثلا فرض کنید با این دوربین های قدیمی وقتی ما عکس میگرفتیم چیکار میکردیم؟ باید، نه این دوربین های دیجیتال که خودش فوکوس میکنه، اگه شما فوکوسش رو به هم بزنید، خب دوربین کاملا فوکوس نباشه و یه عکسی از چهره فرد بندازه. خب چهره، پس وقتی میگیم چهره مبهم است، منظور اینه که عکسی که گرفته شده عکس فوکوسی نیستش. خب بعد از افراد پرسیده میشه که
این عکسی که الان دارید میبینید، شما چقدر به نظر شما این عکس یک عکسی هستش که از یک آدمی هستش که تهدیدی رو شما تو این چهره رصد میکنید؟ خب چقدر به نظر شما تصویر یک فردیه که شما اونو یک فرد تهدید کننده در نظر میگیرید؟ چقدر تصویر چهره فردیه که اون رو شما برتری جو، یک فرد برتری جو در نظر میگیرید؟ خب این تصاویر رو به کسانی که جناح چپ و جناح راست بود نشون میداد و یک تفاوت خیلی جالبی بین این دو دسته دید. دید که در این تصاویر مبهم افراد وقتی به گرایش به جناح راست دارن، این افراد تهدید بیشتری رو در چهره مبهم فرد رصد میکردن، به علاوه اون رو برتری جو هم میدیدند. خب یعنی کسی که اهل مسابقه دادن هست و داره میخواد از ما جلو بزنه، همچین چهره ای رو، همچین تشخیصی رو در اون چهره ها میدادن. تشخیص میدادن که خیلی اون فرد قابل اعتماد نیست. یعنی اینا ویژگی هایی بود که این افراد جناح راست به این چهره ها نسبت میدادن و در همه این موارد میدید افراد که جناح چپ بودن این همه این ویژگی ها رو به درصد کمتری نسبت میدادن. مثلا ممکن بود یه چهره کمابیش تهدید کننده به نظر برسه، اما نمره تهدید کنندگیش رو جناح راست خیلی بیشتر میداد و جناح چپ خیلی کمتر. خب بعد حالا مشخص شد که اینها ربط پیدا میکنه به آمیگدال. خب یعنی اینکه افرادی که کلن آمیگدال بزرگتری دارن، این افراد در مثلا کارهایی که خیلی خطرناک باشه احتمالاً شرکت نمی‌کنن. خب مثلا در یک دسته ای از این آزمون‌ها یک افرادی رو ما داریم، در کیس استادی های جالبی داریم که افرادی که آمیگدالشون آسیب می‌بینه. چجوری آسیب می‌بینه؟ مثلا فرض کنید دچار یک سکته مغزی میشن، دقیقاً در همون نقطه‌ای که آمیگدال هست دچار سکته میشن و اینها آمیگدالشون آسیب می‌بینه. و بعد از اینکه، یا اینکه توموری در سرشون در همون ناحیه آمیگدال ایجاد میشه و آمیگدالشون باز آسیب میبینه. افرادی که آمیگدالشون آسیب میبینه، این افراد بعداً تبدیل میشن به افرادی که بسیار بیپروا میشند، از خیلی چیزها نمیترسند، رفتارهای بسیار مخاطره‌آمیز انجام میدن. خب در نقطه مقابل وقتی آمیگدال سالمه یا هر چقدر بزرگتر هستش، طرف با احتیاط بیشتری با خطر مواجه میشه و برای همین هستش که خطرات رو جدیتر میگیره. یعنی خطرات رو در اون چهره مبهم جدیتر میگیره. حالا اینها میتونه یک تبیین های دیگه رو هم برای ما به همراه داشته باشه. اینکه چرا مثلا جمهوری خواهان به دنبال دشمن بیشتری میگردند؟ خب دنبال دشمن خارجی هستند. یکیش مثلا فرض کنید چرا چین رو اینقدر به عنوان دشمن به دنیا معرفی کردن؟ یعنی در این دوره چرا اینقدر چین رو، مثلا همین ویروس ووهان نمیدونم، یعنی کاملا به اونا بی‌اعتماد و چیز، به ایران نمیدونم، به خیلی کشورهای دیگه. خب یعنی حتی در این اواخر دیگه اینقدر این بی‌اعتمادی بالا بود که به خود اروپایی ها هم دیگه اعتماد نداشتن، یعنی کاملا حتی نسبت به اونها هم بی‌اعتماد بودن. خب در نقطه مقابل حالا باز میشه توضیح داد که چرا مثلا دولت اوباما انقدر با چین مشکل نداشت که دولت ترامپ داشت. خب تهدیدهای خارجی رو افرادی که به جناح راست گرایش دارن خیلی جدیتر میگیرن تا افرادی که گرایش چپ دارن. خب اینها پیامدهای این تاریخ تکاملی هستش که بعداً در جلسات قبلی یه دفعه براتون صحبت کردم، گفتم افراد جناح راست محافظه کارتر هستن به خاطر اینکه محافظه کاری انسجام درون گروهی رو افزایش میده و بعد خب انسجام درون گروهی که خیلی زیاد بشه یک مشکلاتی رو به وجود میاره. مشکل انسجام درون گروهی بالا این هستش که احتمال جنگ با برون گروه افزایش پیدا میکنه. خب یعنی همواره در طی تاریخ بزرگترین جنگ ها نتیجه همین موارد این شکلی بوده. مثلا جنگ جهانی اول دوم وقتی که آلمان ها انسجامشون خیلی بالا رفت، ناسیونالیسم میبینی براشون خیلی مهم میشه،
ناسیونالیسم خودش انسجام درون گروهی رو بالا میبره و خب همیشه هم ناسیونالیسم قوت گرفتنش احتمال جنگ رو با کشورهای همسایه داره. خب پس حالا اینها الان داریم چجوری داریم تبیین میکنیم؟ داریم با استفاده از ساختارهای مغزی، تفاوت در ساختارهای مغزی داریم این رو توضیح میدیم. اینها ممکنه به همدیگه ربط داشته باشه. یعنی چه؟ یعنی که مثلا ممکنه آمیگدال خودش تحت تاثیر هورمون‌ها تغییر کنه، یا اینکه خود اون هورمون‌ها تحت تاثیر ژن‌ها باشن، یا اینکه همون ژن‌هایی که گفتم این افرادی مثل حاتمی و اینا دارن دنبال میکنن برای جن آراس، ممکنه همونها بر روی اندازه آمیگدال هم تاثیر داشته باشه. خب اینها همش یعنی ممکن هستش. اما فقط همین الان به شما باز این مجدد این تاکید رو میکنم که تمام کنشگری های سیاسی رو با یک توضیح دادنش با یه دونه از اینها برخطاست، نادیده گرفتن این مواردی که گفتم هم برخطاست. خب اینو هی تکرارش هم میکنم، باز هم تکرار خواهم کرد، چون میدونم که اینو بارها شنیدم که بعدا مثلا طرف در نقد میگه که یعنی شما میخوای همه رفتارهای سیاسی فرد رو با یک مثلا آمیگدال توضیح بدی؟ میگم نه، اصلا این کارو نمیخوام بکنیم، اصلا نباید این کارو بکنیم. اما ندیده گرفتن این توضیحاتی هم که دادم همونقدر برخطاست که ریداکشن برخطاست یا تقلیل گرایی برخطاست. خب بریم سراغ یه ویژگی دیگه. دفعه پیش به شما گفتم که تو جلسات پیش گفتم که پیوریتی یکی از اون ویژگی های بود که برای پرهیزکاری، یکی از اون ویژگی هایی بود که پاکدامنی، پرهیزکاری، اینا ویژگی هایی بود که جناح راست بهش تعلق خاطر بیشتری داشت نسبت به جناح چپ. در این مورد اختلاف چپ و راست خیلی اساسی تر بود، یعنی برای راست ها خیلی این مهمتر بود. خب این خودش یک علل دیگه، حالا میخوام امروز در مورد قدری علل زیستی این با هم دیگه صحبت کنیم. ما یه چیزی داریم به اسم، یک هیجانی داریم به اسم انزجار، دیسگاست میشه انزجار یا اشمئزاز یا بیزاری، ترجمهش حالا هرچی بذاریم، انزجار معمولا فکر کنم ترجمه بهتری باشه. اون همینه که ما از برخی چیزها حالت انزجار بیشتری داریم. خب یعنی بعضی چیزها منزجر کننده هستن برای ما. اگر به تاریخ تکاملی انزجار نگاه کنی، از چیزی که بیش از همه، قدیمی تر از همه برای انسانها منزجر کننده هستش، دو دسته از چیزها هستش که این برای افراد خیلی منزجر کننده است. یکیش دسته ای از مواد هست. چه موادی؟ مثلا فرض کنید چیزهایی مثل فضولات، مثل ادرار، مدفوع، یا خون. مثلا فرض کنید یک جسد در حال پوسیده شدن، یک مثلا کپک هایی که در یک جا میبینیم، اینها مواردیه که برای افراد حالت انزجار رو به بار میاره. این حالت انزجار چه فایده‌ای داشته آدم از اینا منزجر باشه؟ خب خیلی مشخصه که اینها میتونن منبع میکروب‌ها باشن و میتونن اگه کسی از اینها منزجر نباشه، به طرف از اینها دوری نکنه، اجتناب نکنه از اینها، خب خیلی احتمال مریض شدنش بالاتر میره. و بنابراین به طور متعارف ما به این شکل هستش که از این موادی که گفتم خیلی بدمون میاد. خب به نحو یکسان اما آدم ها از اینا بدشون نمیاد. مشخص شده افرادی که گرایش راست سیاسی دارن، این افراد بیشتر از این مواد بدشون میاد تا افرادی که گرایش چپ دارن. در اینجا عنایت بفرمایید که در این مواردی که گفتم هر دو دسته کاملا بدشون میاد. خب این انزجار در این قسمت خیلی فرقی نمیکنه. یک مورد سومی از انزجار هست که خواهم به شما خواهم گفت. اما در همین موارد هم تفاوت‌های مشاهده میشه. یعنی برای چپ‌ها این مواد کمتر منزجر کننده هستند تا برای راست‌ها. یادتونه در جلسات قبل گفتم
یکی از تفاوت چپها و راستها این تفاوت دامنه چیزهایی است که در حیطه هنر قرار میگیره. آن جان چاتارجی یک پزشک و عصبشناس خیلی مطرحی است که در زمینه زیباشناسی آدم خیلی مطرحی هستش، بر روی نویرو استتیکس کار میکنه، زیباشناسی عصبی کار میکنه و این خودش میگه من یک بار به یک موزه رفته بودم، مثلا فرض کنید موزه نیویورک رفته بودم، میگه در قسمت‌های مختلف خیلی چیزهای زیبایی رو دیدم، خیلی لذت بردم، تا اینکه به یک باره وارد یک بخشی از یکی از گالری های این موزه شدم و در اونجا دیدم کیسه های خون از سقف آویزونه، بعد روی میز خون ریخته، روی زمین خون ریخته. میگه من با اینکه عصب شناس هستم و تحصیلات من در رشته پزشکی بوده و دانشجوی پزشکی بودم و بنابراین خون ندیده نبودم، یعنی که من میگه ولی انقدر در اینجا دچار حالت بدی به من دست داد که حالت تهوع گرفتم و سالن رو بلا فاصله ترک کردم. خب در اینجا الان چاتارجی داره از چی داره صحبت میکنه؟ از اینکه یک چیزی که برای یک نفر دیگه ممکنه یه اثر هنری باشه، این حتی حالش خراب بشه و نمیتونه اون صحنه رو تحمل کنه. خب و دیدی در این هنر آوانگارد شما خیلی از این موارد از این سنخ چیزها رو میبینید که افرادی که گرایش های چپ قاعدتا دارن اینها رو جزو آثار هنری در نظر میگیرن، اما خب افرادی که گرایش راست دارن به هیچ وجه اینها رو جزو آثار هنری که در نظر نمیگیرن، بلکه حتی به عنوان یک چیز مشمئز کننده در نظر میگیرن. خب حتی کسی که خودش گفتم هنر در زمینه هنر داره فعالیت میکنه و پزشکی که داره در زمینه نویرو استتیکس فعالیت میکنه، اون میگه من اینو نتونستم تحمل کنم و از اونجا سریع اومدم بیرون و میگه خیلی افراد دیگه هم همینطوری بودن. میگه بعضی وای میستادن نگاه میکردن، اما خیلی ها سریع میومدن بیرون و هیچ علاقه ای نداشتن در اون فضا باقی بمونن. خب پس دیدیم که حتی در اینجا هم یه قدری بین چپ و راست تفاوت داره. البته در مورد اینکه این حالا از هنرش بیایم بیرون، در سایر هیت‌ها دیگه انقدر تفاوت‌ها آشکار نیستش، یعنی همه تقریبا از مثلا چیزهایی مثل ادرار و مدفوع اینا دیگه فکر نمی‌کنم کسی نباشه که منزجر نباشه. و گفتم دلیلش هم خیلی دلیل بیولوژیک ساده ای هستش، برای اجتناب از آلودگی به دسته ای از میکروب ها و مریض نشدن هست که اینطوری هست. دسته دوم چیزهایی که افراد ازش منزجر میشن برخی از روابط جنسی هستش. خب اینو اصطلاحا بهش میگن سکشوال دیسکاست، یک دیسکاستی، یک انزجاری که مربوط به روابط جنسی است. به چه نوع روابط جنسی؟ مثلا فرض کنید که زنای با محارم. خب این خب باز مشخصه که چرا این حتی باز به انسان‌ها محدود نمیشه. اگه ما اینو بریم سراغ بسیاری از حیوانات دیگه، شما همچین پدیده ای رو میبینید، یعنی که مثلا فرض کنید بچه‌ها، این شیرهای نر کوچک وقتی بزرگ میشن، به سن بلوغ میرسن، وقتی به سن بلوغ رسیدن اینها رو از گله بیرونشون میکنن. این در بسیاری از این حیواناتی که زندگی گله‌ای دارن این پدیده مشاهده میشه، یعنی نرها وقتی به سن بلوغ میرسن رو از گروه بیرون میکنن که ازدواج، که جفتگیری در اون گروهی انجام نشه. باز علتش هم اینه که احتمال این که این یک ماده باردار بشه از این فرد که کسی باشه که همراه خودش به دنیا اومده. خب ازدواج این که این بارداری بعدن نتایجش به بچه های بیانجامه که به لحاظ ژنتیکی مثلا مشکل داشته باشه، احتمالش بالاتره. بنابراین انتخاب طبیعی همچین چیزی رو نپسندیده و بنابراین اینها رو کنار گذاشته و در مجموع شما میبینید که این که مثلا ازدواج با محارم یک چیزی هستش که انزجار آفرینه برای آدم ها، به سرشت آدم ها ربط داره. خب یعنی قبل از اینکه فرامین دینی برای هم چیزی بیادش، به صورت سرشتی انسان‌ها احساس خوبی نسبت به این پیدا نمی‌کنن. یا مثلا مثال‌های دیگه‌ای که در این زمینه هستش، مثلا برقراری رابطه جنسی با حیوانات. باز این خب مشخصاً می‌تونه به انتقال بسیاری از میکروب‌ها مواجه بشه و
میتونه خطر مرگ رو برای فرد داشته باشه، حتی میتونه کل گروه رو بعداً آلوده کنه. خب به این دلایل واضح میبینه که اینا دلایل پس سرشتی پشتش هستش. خب در این موارد اما بعد از این ممکنه حالا یک روابط، مثلا فرض کنید در مورد همین روابط جنسی، ممکنه این روابط جنسی رو یک قاعده‌ای بذارن به اسم رابطه جنسی بعد از یعنی که فقط رابطه های جنسی مورد قبوله که با ازدواج همراه باشه. خب در اینجا ممکنه بین جمهوری خواه و دموکرات ها تو آمریکا تفاوت باشه، کما اینکه تفاوت هایی هست. یعنی مثلا جمهوری خواه ها، ببخشید کلمه چیزاشو اشتباه گفتم، یعنی باید میگفتم چون دقیقا یکسان نیست، باید میگفتم محافظه کاران و لیبرال ها. خب محافظه کاران خیلی علاقه بیشتری دارن که نوجوان ها و جوان های آمریکایی تا سن ازدواج رابطه جنسی نداشته باشن، در حالی که دموکرات ها برای این بازتر هستند. خب پس میبینید در همین مواردی هم که الان به شما گفتم گاهی اختلاف هایی دیده میشه. اما یک قاعده، یک انزجار نوع سومی داریم که در اینجا اختلاف های دو دسته دیگه فاحش میشه. اون هم اصطلاحا بهش میگن مورال دیسگاست، یعنی اینکه جایی که انزجارهای اخلاقی انزجارهایی هستند که ما نسبت به فردی پیدا میکنیم که قواعد رو رعایت نمیکنه. مثلا فردی که شما متوجه میشید در حین بازی تقلب میکنه، یک حس بدی به افراد دست میده، متوجه میشن یک نفر تقلب کرده. خب هر چقدر شما گرایشت راستر باشه این تقلب ها رو کمتر برمیتابی، خب یعنی خیلی بیشتر ناراحت میشی. یا مثلا فرض کنید رعایت نکردن نوبت. خب رعایت نکردن نوبت باز از اون مواردی که قواعد شکسته بشه. خب پس اینجا وقتی ما میگیم قواعد، منظورمون فقط صرفا قوانین نیست، همین حتی نرم های اجتماعی و همه اینها رو هم شامل میشه. در اینجا شما میبینید که تعداد قوانین و قوانینی که باید و نباید باید داشته باشه برای راست ها بیش از چپ ها هستش و اینکه تخطی کردن از اونها رو هم خیلی کمتر برمیتابند نسبت به چپ ها. خب نکته جالب این که تمامی این مواردی که گفتم ساختارهای مغزی مشترکی رو فعال میکنه، یعنی که فرض کنید در پرسشنامه هایی که جلوی فرد میذارن از هر سه حیطه‌ای که گفتم، یکی این که نسبت به میکروب، به مواد آلوده کننده میکروبی آدم انزجار داشته باشه، نسبت به برخی روابط جنسی انزجار داشته باشه و یا نسبت به شکستن اخلاق انزجار داشته باشه، در پرسشنامه همه این موارد گنجونده شده و بعد یک مونیتوری از جلو چهره فرد رو رصد میکنه و از یک طرف الکترودهایی هم به سر فرد وصل کردن که داره نشون میده کدوم قسمت‌های مغزش بیشتر فعال میشه. جالب آن که یک همبستگی زیادی شما بین این سه نوع انزجار میبینید، یعنی ساختارهای مغزی اینها یکسانه و جالب آن که ساختارهای چهره هم، یعنی تغییرات چهره‌ای که میبینیم باز در اینها یکسانه، حتی واکنش‌هایی هم که نسبت به اینها دیده میشه یکسانه. یعنی شما مثلا فرض کنید نسبت به کسی که قواعد اخلاقی رو گفتم رعایت نمیکنه، به مورال دیسکاس هنجارها رو میشکنه، شما یکی از صفتهایی که به این آدمها نسبت میدن چه چیز هست؟ مثلا فرض کن میگن عجب آدم کثیفی. خب کثیف با دیسکاس نوع اول ارتباط داشت، خب اما در مورد سوم هم به کار میره، به خاطر اینکه یه قسمتهای واحدی از مغز داره در اینها فعال میشه. خب این افرادی که دیسکاس درشون بالاتر هست، خب طبعا اینجوری هم هستش که اینها نسبت به چیزهای کثیف واکنش بیشتری نشون میدن و بیشتر دستشون رو میشورن، بیشتر بهداشت رو رعایت میکنن و خب این باز یک تفاوت جالب دیگه هستش. در یه آزمون جالبی مشخص شد که افراد وقتی که پرسشنامه هایی رو داشتم پر می کردن که در مورد همین سوالاتی که الان از شما گفتم هستش، وقتی دست افراد
کثیف بود. کثیف منظور اینه که دستاشون نشسته بود، داشتن پرسشنامه رو پر میکردن، دیسکاست کمتر یا انزجار کمتر در اینها دیده میشد و نمرات انزجار کمتری رو به این بندهایی که گفتم میدادن در مورد این سنو انزجار. در حالی که در یک گروه بعدی رو قبل از اینکه پرسشنامه رو پر کنن بهشون میگفتن دستهای خودتون رو بشورید، یعنی از یه اتاقی رد میشدن، اول تو اونجا همه مجبور میشدن دستهای خودشون رو کامل میشستن، با حوله سفید تمیز خوش میکردن، میشستن پشت میز، یک همین برگه به صورت خیلی برگه سفید تمیز چیز میشستن پر میکردن، میدیدی حالا این بار نمرات انزجاری که میدادن بالاتر بود. این خودش یک پیامد جالب دیگه هم برای ما داره، اون همینه که مسیرهای عکس هم ممکنه، یعنی اینکه ممکنه یک نوع رفتارهایی بر روی گرایش های ما اثر بذاره. یعنی اینکه این دفعه نگاه کنید، من داشتم این دفعه علل و برونگرایانه داشتم میکردم، گفتم چون دستاشو شست، یعنی یه شرایطی رو فراهم کردم، علتها رو بیرونی در نظر گرفتم، تا اینکه اون بخش هایی که مربوط به دیسکاس در مغز فرد بوده، مربوط به انزجار در مغز فرد بوده، اونها رو آماده تر کنم برای آتش کردن، نورون هاش آتش کنه و فرد پاسخ بده. خب این در موارد دیگه، مثلا فرض کنید در اون مثالی که درباره بخشش افراد گفتم، در اون جاها هم دیده میشه، یعنی در مسیر برعکس به این شکل که این بار فرد رو بهش چیکار میکرده، در دو تا آزمایش متفاوت در نظر بگیرید، به فرد قبل از اینکه به اون آزمایش که میخواد بخشش رو انجام بده، به فرد اکسیتوسین در استنشاق میکردش و بعد به تست جواب، به سوال جواب میداد، پول بیشتری رو حاضر بود بده. مثلا میگفت از 100 دلار چقدر حاضری بدی؟ اگه به طور متعارف ممکن بود بگه 20 دلار، الان میگفت مثلا 40 دلارش رو حاضرم کمک کنم. مسیر برعکسش جالبه، اینکه افراد وارد یک مثلا فرض کنید خیریه ای میشن و از اونجا خارج میشن. یک کسی که در این زمینه خوب زیاد کار کرده، کسی هست به اسم پولزاک، یکی از آزمایش‌هایی که انجام میده خیلی جالبه. قبل از اینکه فرد وارد اون خیریه بشن، از اون افراد میگن کدوماتون حاضرید، ما یه مقداری از خون شما رو می‌خوایم برای آزمایشی. اون یه عده حاضرن این کارو انجام میدن، میرن اونجا، وقتی برمیگردن مجدد خون اینا رو آزمایش میکنن و میبینن که جالبه که اکسیتوسین خون این افراد افزایش پیدا میکنه. یعنی چی؟ یعنی این بار با انجام یک سری از کارها، یک سری از اعمال، اکسیتوسین خونشون افزایش پیدا میکنه. حالا ممکنه این برعکس، یعنی از مسیر دیگه هم باشه، حالا بعد از اینکه این کارو انجام داده باشه، یعنی اکسیتوسین بره بالا، میتونه حالا در یک لوپی مجدد این آدم بخشنده تری باشه، یعنی الان از اونجا اومده بیرون، خارج از اون هیته هم ممکنه، مثلا فرض کن یک نفر رو میبینه میخواد از خیابون رد بشه، نمیتونه، میره کمکش میکنه. این کسی که اکسیتوسین بالاتر داشته باشه احتمال که این کار رو انجام بده بیشتره، چون یک چیز دیگه هم هست، تستوسترون یکی از ویژگی‌هایی داره، یک مقداری وقتی مقدارش از یه مقداری میره بالاتر، فرد رو خیلی خودمحور میکنه، خب، و دیگران رو کمتر در نظر میگیره. باز تا اینجاش هم یک مقداری قابل انتظار برای ما بود که دیگری برای، تو جلسات پیش گفتم، دیگری برای افراد جناح چپ دایرش خیلی بزرگتر هست، برای جناح راست دایره دیگری کوچکتر هست. خب اینها یک دسته از تبیین‌های درونگرایانه بود که انتخاب کردم، که گفتم چجوری میشه توسط بیولوژی به عنوان چند تا مثال که آگاه، فقط آشنا باشید با این که وقتی میگیم تبیین‌های زیستی در علوم سیاسی، منظورمون چه نوع تبیین‌هایی هستش. منظورشون یک دسته از این تبیین‌هایی که عرض کردم. خب حالا ما آیا باید موضع برونگرایانه بگیریم یا موضع درونگرایانه؟ من میخوام اینجا بحث همرنگی با جماعت و اینا رو میخواستم مطرح کنم، اما بخوام وارد چیز بشم دیگه خیلی طولانی میشه، دیگه اینو از خیرش میگذرم، ولی میرم سراغ این که چه موضعی رو اتخاذ کنم بهتره، موضع برونگرایانه یا موضع درونگرایانه. در اینجا توضیح این، یعنی میخوام بحث رو الان یه جنبندی داشته باشم از جلسات گذشته که حالا اتخاذ کدوم موضع بهتر هستش. برای این کار من میخوام برم سراغ
شرطبندی پاسکال، از شرطبندی پاسکال استفاده کنم. پاسکال یک ریاضیدان به نامی هستش در قرن 17، ریاضیدان فرانسوی. پاسکال در عین حال به الهیات هم علاقه داشت و یک استدلال هایی رو هم برای اینکه میگفت ما باید وجود خداوند رو بپذیریم، یک استدلال های ارائه میداد. اینکه استدلال هاش چقدر موثق هست یا نیست کاری ندارم، من با الگوی استدلالیش کار دارم. اول استدلال خودشو میگم خیلی ساده، چون استدلالش هم که الان دارم میگم خیلی بیان سادهشو میگم، خود این استدلال استدلال فنی خیلی طولانیه، ولی خیلی سادهش این شکلی میشه. میگه که آقا خداوند یا وجود دارد یا وجود ندارد، میگه خارج از این دو حالت نیست. میگه اما ما کی متوجه این خواهیم شد که خداوند وجود دارد؟ پس از مرگ. پس از مرگ اگر بیدار شدیم، خب نشون میداد که پس این چیزهایی که درباره بهشت و جهنم و همه اینا گفته بودن درست بوده، خداوند وجود داشته و همه اینها راست بوده. و اگر هم بیدار نشدیم که هیچوقت دیگه متوجه این هم نخواهیم شد که خداوندی وجود نداشته. میگه اما خب ما نمیتونیم تا مرگ صبر کنیم ببینیم که کدوم یکی از این دو حالت میشه. ما الان باید تکلیف کارمون رو الان باید تو زندگی که الان هستیم روشن کنیم. و بعد میاد میگه که کدام فرض برای ما فرض معقول تری است؟ فرض این که فرض کنم خداوند وجود دارد یا فرض این که خداوند وجود ندارد، کدومش برای ما مفیدتره؟ یعنی ببینید یک کاملا عملگرایانه داره استدلال میکنه. خب بعد میاد میگه که حالا فرض کنیم که وجود دارد و خداوند در واقع وجود داشته باشد، میگه خب تصمیم درستی گرفتیم. فرض کنیم وجود ندارد و خداوند در واقع هم وجود نداشته باشد، باز هم تصمیم درستی گرفتیم. پس میگه در مورد این دو حالتی که گفتم، چون تصمیم درستیه ما لازم نیست تأملی کنیم، تصمیم درست خوبه دیگه. اما دو حالت دیگه که تصمیم های غلطی گرفتیم، یعنی اینکه ما فرض کردیم خداوند وجود دارد اما در واقع وجود نداشته است، و فرض کرده این وجود ندارد اما در واقع وجود داشته است، در هر دو حالت خطا کردیم. باید ببینیم کدوم خطا هزینه هاش برای ما بیشتره. خب میاد میگه دو حالت رو در نظر بگیرید. یک حالت این که بگیم خداوند وجود داشته است، خب اما من فرض کردم که وجود نداره. در این حالت خب من هیچ به دستورات دینیش کدومش عمل نکردم، و بعد از اینکه پس از مرگ وقتی بیدار شدم، اون وقت با یک دردسر بسیار بسیار بزرگی مواجه هستم. پاسکال میگه که این یک دردسر بسیار بسیار بزرگی است. اما حالت مقابلش میگه که فرض کنید اصلا خداوندی وجود نداشته باشه، ولی شما تو این دنیا فرض کردید خدا وجود داره. خب در این حالت شما نهایتش اینه که مثلا اگه روزی نیم ساعت نماز خونده باشید، میشه 2% ساعت روز رو به چیز کردید، به یک کاری انجام دادید، به یک کاری اختصاص دادید که اگه انجام هم نمیدادید هیچ تأثیری نداشت. میگه ضرر کدومه که بیشتره؟ میگه خب در اینجا شما میگید وقت من هدر رفت به اندازه 2%، اما در حالت اولی که گفتم که اگر شما فرض کردید وجود نداره اما وجود داشته باشه، در این حالت دیگه با یک دردسر بسیار بسیار بزرگی مواجهی. پس میاد میگه که در مواردی از این دست ما باید به صورت ببینیم اتخاذ چه موضعی مقبول تره. و بعد میاد میگه خب فرض این که خدا وجود دارد موضع مقبول تریست. این استدلال هم توسط الهیاتدان ها نقد شد، هم توسط ایتیست ها نقد شد، هم طرفدارانی داره. برای همین من با این استدلال اصلا کاری ندارم، تمام این استدلال رو بذارید کنار. اما حالا میخوام برم سراغ بحث خودمون که ما تبیین های علل رفتارها رو درونی در نظر بگیریم بهتره یا علل رفتارها رو بیرونی در نظر بگیریم. اگر همین کلیگویی بگم که هر رفتار ما یک دسته علل درونی داره و یک دسته علل بیرونی، حرف مهمی نزدم. تا اینجای کار مشت را باز کرده گفته یک وجب است، یعنی حرف مهمی اصلا نزدم. این از اون حرفهای درست بیفایده است. مثل این میمونه که در جلسات قبل نمیدونم براتون اینو گفتم یا نه، مثل این حالت میمونه که بگید طول میزی بین 0.5 متر تا 20 متر است. خب در پرسشی از شما شده که طول این میز چقدره، شما بگید بین 0.5 متر تا 20 متر.
فرض کنیم مثلا 2 متر طول میز. خب این پرسش، این پاسخ یه پاسخ صحیحه، به درد نخوره. اما در حالی که اگر از شما بگن طول میز چقدر، شما مثلا بگید 1.98، این پاسخ غلطه، اما پاسخ کارآمدتری است نسبت به پاسخ درست اول. خب پس بنابراین کلیگویی هایی که همه در تبیین پدیده ها، در تبیین علل رفتار آدمی در سطح سیاسی، شما باید هم علل درونی رو بگیرید هم علل بیرونی رو، تا اینجای کار حرف بسیار درستی است، اما خیلی دندانگیر نیست. خب ما باید ببینیم که چه موضعی رو، کدوم طرف رو بگیریم به نفع ماست. برای این کار باید ببینیم که از دو حالت، از 4 حالت مختلف، مثل حالتی که پاسکال چیدش، بیام 4 حالت مختلفش رو بگیرم، بچینم. یعنی چی؟ یعنی اینکه فرض کنیم در واقع تمام، یکی یکی اینو میگه، میگه در واقع تمام رفتارهای سیاسی ما علت درونی داره، و دیگری میگه تمام رفتارهای سیاسی ما علت بیرونی داره. و بعد حالا بیام در حالت دیگه میگیم ما کدوم حالت رو فرض بگیریم به نفع ماست، فرض بگیریم که علل درونی داره یا فرض بگیریم که علل بیرونی داره. خب مثل حالت قبل، در 2 حالتش که تصمیم درست گرفتیم، اون 2 حالت رو کاری ندارم، برم سراغ 2 حالتی که تصمیم غلط گرفتم و ببینم کدوم یکی هزینش بیشتره. 1 حالت فرض گرفتم که علل من، علل رفتارهای آدمی، علتش درونی است، در حالی که همش علتش بیرونی بوده، و حالت دیگه این که علل شما فرض کردم بیرونی است، در حالی که همه علتها درونی بوده. خب ببینیم کدوم حالت، حالت بدتری است. خب یک بار ببینیم اینو از منظر یک فردی در نظر بگیرم که این فرد میخواد یک کاری رو خودش انجام بده. برای فردی که میخواد خودش کاری رو انجام بده، این که علتها رو درونی در نظر بگیره خیلی ارجح است. مثلا فرض کنید که شما میخواید یه شرکتی بزنید. خب در اینجا به شما دو تا پیش فرض داده میشه. میگن آقا اگر استعداد این کار رو داشته باشی، به اندازه کافی هم تلاش کنی، موفق میشی. اتخاذ این موضع از منظر فردی یک موضع خیلی روحیه بخشی است، و طرف شروع میکنه و فکر میکنه خب پس الان اگه به اندازه کافی تلاش کنم موفق میشم، و شروع میکنه به کار کردن. پس از منظر فردی آدم ها اتخاذ موضع درونگرایانه بهتره، در این مثالی که گفتم. حالا تو هر مثال ممکنه متفاوت باشه، اما همین مثال رو شما بیاید به عنوان، شما بعدا نمیخواد آدم ها رو، به تک تک آدم ها که کاری ندارید که چه فرد، هر فردی چه موضعی گرفته. شما اگه بعدا سیاست مدار شده 2 روز دیگه، شما به عنوان سیاست مدار باید بگید که اتخاذ کدام موضع بهتره. خب مشخصا اتخاذ موضع برونگرایانه. چرا؟ به خاطر اینکه اگر بشود رفتارها رو بیرونی تغییر داد، شما اقدامی باید انجام بدید که بشه رفتارها رو تغییر داد. خب یعنی اگر میشد تغییر داد، لااقل اینه که من سعی خودم رو کرده باشم، ولو این سعی خودم بیهوده باشه. چرا؟ چون علتش درونی است. اما اگر میشد تغییر داد، با این فرض لااقل یک گام برداشتن برای تغییر در جامعه. خب پس و ببینید که نقطه مقابلش اتفاقا چیزی است که خیلی از سیاستمداران روش انگشت میذارن. من به عنوان نمونه این سیاست رو، چیزی که بهش میگن رویای آمریکایی، اون رو میخوام یه 2-3 دقیقه واسه تو، چند دقیقه در مورد این صحبت کنم و بحث رو ختم کنم. رویای آمریکایی مطابق با همین ایدئاله، که یعنی میگه که اگر شما به اندازه کافی زحمت بکشید و استعداد کافی هم داشته باشید، موفق میشید. نمونه، یک آدمهایی مانند مارادونا رو به ما نشون میدن، آدمهایی که تونستن از بیغوله های مثلا ریو دو ژانیرو، از چیز بوینس آیرس بیان و بشن یک آدم مطرحی در سطح جهانی که همه دنیا بشناسنش. میگن نگاه کن، اگه استعداد کافی داشته باشی، زحمت هم بکشی، این به این موفقیت میرسی. متاسفانه این بزرگترین مقالطه ای است که سیاستمداران انجام میدن.
علتش اینه که یعنی این دارن چیکار میکنن؟ دارن یک تبیین درونگرایانه ارائه میدن برای سلب مسئولیت کردنهای خودشون. داستان واقعا این چیزی که گفتند نیست. یعنی امکان دارد یک آدمی از اینجا مثل مارادونا پیدا بشه بیاد خودش رو بکشه بالا، اما چند درصد آدم ها به این شکل هستند؟ آمار به ما نشون میده که امکان موفقیت یک آدمی که در فقر هست و آدم دیگری که مثلا در فقر به دنیا اومده و دیگری که پولدار به دنیا اومده، خب یعنی علل بیرونی کاملا متفاوتی دارن، این دوتا امکان موفقیتشون 5%، 10%، 100% فرق نمیکنه، 3400% فرق میکنه. یعنی 35 برابر آن که در یک خانواده پولدار به دنیا اومده امکان موفقیتش بالاتره. اینها این همچین آمارهایی رو به ما نمیگند. چه آماری رو به ما میگند؟ آمار این که نگاه کن، یک آدمهای خاصی رو نشون میدن که مثلا فلانی و دیدی از رو زندگیشون فیلم ساخته میشه، برجسته میشه. این چرا این برجسته میشن این آدمها؟ یکی از علتاش اینه که نشون بدن که اگر فلانی تو موفق نشدی، داری الان تو معدن کار میکنی، تو معدنچی یا به اندازه کافی زحمت نکشیدی یا استعداد کافی رو نداشتی. و متاسفانه میبینید که افرادی که موفق نمیشن به مرور زمان این رو خودشون هم تکرار میکنن. یعنی شما چقدر از آدمهای طبقات فرودست جامعه این جمله رو شنیدید که مثلا میگه من از اولش هم استعداد این کارها رو نداشتم، یعنی من اصلا مغزم برای این چیزها نمیکشید، در حالی که یکی نیست بگه بنده خدا این ایراد از مغز تو نبود، ایراد از این بود که تربیت لازمی که باید دریافت میکردی رو دریافت نکردی و این وظیفه دولت ها بود که این کار رو انجام بدن. بنابراین در بدون هیچ تردیدی، یعنی من در با اینکه این همه در مورد رویکردهای درونگرایانه امروز از ابتدای ساعت صحبت کردم، در جلسات گذشته هم صحبت کردم، بدون هیچ تردیدی اتخاذ موضع برونگرایانه در سطح دولت هاست که باید اتخاذ بشه. و بعد حالا از رویکردهای درونگرایانه هم میشه استفاده کرد به این شکل که ما ببینیم گرایش های عمومی رفتار آدم ها به چه شکله و به این ترتیب اونها رو از اونها بتونیم استفاده کنیم برای کمک کردن به افراد جامعه. این چیزیست که در امروزه در دستور کار بعضی از دولت ها قرار گرفته و از روانشناسان در دولت ها دعوت میشه. تیم های تلنگری در بعضی از کشورها شکل گرفته، ناج، اینایی که بهتون میگم ناج یعنی تلنگر، بعضی موقع تو فارسی ترجمه شده. این تیم های ناج کارشون همین هستش. این رو قصد داشتم جلسات اول قولشو دادم که اینو صحبت کنم، اما خب صحبت کردن در مورد این موضوع خودش یه 3-4 جلسه‌ای میخواد که متاسفانه چون این ترم دیر شروع شد و زود تموم شد دیگه نمیتونیم به اینا بپردازیم. من همینجا این بحث روانشناسی سیاست رو همینجا ختم میکنم و برای همه دوستان آرزوی موفقیت میکنم. خسته نباشید.